Hi guys, and welcome back. I'm بنیتا. سلام بچه. اومدیم با یه نقاشی جدید با انگشتامون. حتما با من همراه باشید تا باشگاه فراموش نشه. حالا ما میخوام یه سیب بکشیم. حالا میخوام اینجا بچه حالا این سیب قشنگ ما به انگلیسی میشه اپل. خب بچه حالا میخوایم یک دمبور بکنیم. حالا میخوایم چطور بادش رو بکشیم. خب بچه دنبور ما به انگلیسی میشه بی. خب بچه من میخوام براتون یه گربه بکشم. خب الان میخوام دومو بکشم. خب بچه گربه انگلیسی میشه کت. خب بچه حالا ما 3 حیوان دیگه هم با ما بکشی با من همراه بشین. لایک فراموش نشه به دوستانتون هم من معرفی. خب بچه حالا من میخوام براتون یه فیل بکشم. حالا میخوایم نقاشیش کنیم. حالا انگلیسی فیل میشه elephant. من میخوام براتون یه ماهی بکشم. حالا میخوایم بالت بکشیم. انگلیسی ماهی به انگلیسی میشه فیش. براتون یه اردک بکشم. حالا ما هم نقاشیش کنیم. اردک به انگلیسی میشه داک. ممنون که با من همراه بودین. تا ویدیو بعدی خداحافظ.